سلام عرض کردم آقای دکتر، حال شما خوب هستی؟ خوشحالم میبینمتون. و همچنین متشکر. آره عزیزم، این اندولیفت اسکین شما رو تایت میکنه و یه مقدار لیفت میکنه. یک لیزر هم ما داریم که من میتونم براتون انجام بدم که اکسترنال هست و یه مقدار این قسمت رو لیفت میده. خیلی هم اکسایتدم و خیلی هم خوشحالم شما رو دیدم و میایم خدمتتون. خواهش می‌کنم، چشمتون روشن. ما می‌بینیم تو اینجا. در خدمتم. مرسی آقای دکتر، خیلی خوشحال شدم. قربان شما. روز خوبی داشته باشید. روزتون بخیر. بابای. بله، این هم از فیس تایمی که با آقای دکتر کاراندیش وقت دارم برای صورتم ببینیم چی میشه، ولی خب نتیجهش حدوداً یه 2-3 ماه دیگه نشون میده که با ما باشید تا ببینیم چی میشه. Good morning. این گلای خوشگلم آب بدم. سلام، چطوری؟ خوبی؟ من اینجا به مشتریان فارسی هم یاد میدم. عاشقتم. این آینه گرد رو بهت گفتم یادم بنداز بزنیم به دیوار. الان عین گاراژ این بغل مونده. گاراژ هست که وسایل اضافه رو میذارن. ما جنوری فبروری همیشه سرمون خلوته، چون توی دیسمبر که میشه آذر ماه قبل کریسمس همه دیگه تا حد مرگ خرج میکنن، به خودشون میرسن، مسافرت میرن دیگه. وقتی که جنوری میشه همه کردیت کارتا پر شده و یه مقدار مراعات میکنن. ای داد، زیاد آب دادم به این گله، اومدم آب دادم به این گلا، یکم زیادی ریختم، آب از این بشقاب زیرش اومده بیرون. چرا اینقدر آب دادم به این؟ خب حالا خوشگل خانم کجا میری با والنتاین دیت؟ با شوهر خوشگلم. نایس. میریم کریگز این وست هالیوود. آها. پس بچه‌ها رو چیکار میکنین؟ بچه‌ها با مادر بزرگ. آها. بعد میگن شما نمیرین والنتاین؟ حالا ما با مادر بزرگا مثلا کجا بریم بچه نگهداری میکنیم؟ آره؟ بله. مهناز جان خیلی خوش اومدی. مرسی. خوبی؟ همه چی خوبه؟ حساب ترافیک مرسی. بود نه؟ تو آره بارندگی. فریوی اصلا بسته بودن، اکسیدنت شده بود، ببخشید دیگه. اینجا هم که یه دونه بارون میاد همه غرقاتی میشه. عادت نداره لس آنجلس به بارون. سالیان سال ما اینجاییم هنوز عادت ندارم. خوشگل خب مهناز جان، یه کاری جالب میخوام بکنم. میخوام یه رنگ پستل صورتی لابلاش بندازم. بندازیم. اتفاقا خودم خیلی دوست دارم رنگ صورتی رو، چون یه بار کرده بودم و خیلی هم بهم میاد. یا؟ Yeah. باشه، پس من رنگ رو درست میکنم. I'm so excited دیگه. خواهش میکنم. همش میگم بابا این وسایلتون رو بذارین توی کشو، گوش نمیدن دیگه. حالا یه اینسپکتور بیاد تو به ما گیر میده، مثلا این کلینکس رو ببینه ایراد میگیره، میگه این دستمالی که یه تیکه افتاده اینجا نباید اینجا باشه، یا مثلا این از توی این رول نباید بیاد بیرون، باید تو باشه، و اینم اینجا افتاده نباید اینجا باشه، اینم باید مثلا اینجا باید تمیز باشه که نیست. و منم زبانم موفرفری در میاد. سلام علیکم. سلام به همگی. کوفر چقدر؟ امروز من به بچه‌ها گفتم بچه‌ها بیاین حالا هر کاری که دوست دارید، حالا یا هرکات یا شینیون. دال هدم که دارین، کله مانکر، رونا بهتون آموزش بدم. امروز مثل اینکه هنری از ما میخواد با چند تا از بچه‌ها بهشون آموزش شینیون بده. قراره که روی یه دامی ما میگیم از اون عروسک‌ها روی اونا کار بکنه و فکر کنم که کار علی بهتر خواهد شد، چون که بیشتر با هنری وقت گذاشته، بیشتر نگاش کرده، بیشتر کمکش کرده. ولی ایشالا همشون خوب کار میکنن، همشون هم خوبن. نتیجه رو باید دید به نظرم. علی هم خیلی هنرمنده، ماتیلدا هم همینطور، ولی خب دیگه هیچی نمیدیم تا نتیجه مشخص بشه. ماتیلا
ببینید چقدر این موها قشنگ و خوشگله. این امروز دختر وقت موهای نکردم طبیعیشه، سشوار ما خودمون رو بکشم. میکشیم. تو رو خدای ما رو همینجوری نگه دار. خانم ما شینیون کردم اومد. دقیقاً گفتم خانم ماتیلا با شینیون اومدن. هانی جان میدونستی مهناز جون روانشناسن؟ بله حتما باید برم پیشش. هممون لازم داریم. خانم دکتر حتما یه اپایمنت برای من در اولین فرصت برام بذار بیام. حالا من اینو اشاره بکنم، خود هنری جون فکر میکنم بهترین روانشناسه برای همه، چون به آدما زیبایی دادن، کانفیدنس دادن خیلی کار بزرگیه که ایشون فکر میکنم با هنری که داره خودشون روانشناس بسیار ماهری هستن. خواهش میکنم. از قدیم گفتن دیگه، میگن 3 شغل محرمه. من همیشه محرم و مرهم رو قاطی میکنم. محرم میشه کسی که خیلی باهات صمیمیه، کلوزه. مرهم میشه چیز، دارو، دوا. خیلی جالبه وقتی که یه قتلی صورت میگیره یا حالا کسی کشته میشه، همیشه کاراگاه یا پلیس برای اینکه اطلاعات به دست بیارن میرن پیش آرایشگر اون شخص که دقیقاً درسته. میشید مرهم و محرم کلاینتاتون. دقیقاً. خیلی جالبه که این داشتن یه تراپیست خیلی فرهنگیه. مثلا خود ایرانی‌ها، من یادمه تو ایران که بودم هر کی میرفت پیش روانشناس میگفتن مگه دیوونه است یا اینکه چرا باید بره پیش یه روانشناس، ولی توی کشورهای خارجی خیلی این قضیه نرماله. یعنی هر شخصی بالاخره باید یه آدمی رو داشته باشه که توی یه هفته بره بشینه پیشش، از حالش، از روزش، از اینکه چی داره بهش میگذره توی زندگیش باهاش صحبت بکنه بدون اینکه این حرف جایی درس پیدا بکنه یا کسی ازش خبر داشته باشه. و فکر میکنم این خیلی کمک میکنه به یه فردی که بتونه زندگی بهتری داشته باشه و بتونه راجع به ناراحتیاش صحبت بکنه و از چی میگن به قول آمریکایی‌ها این درد رو از روی قفسه سینه‌اش برداره که بتونه راحت‌تر زندگی بکنه. مهناز جان، چه نصیحت و چه سخنی داری واسه کسایی که تازه ازدواج میکنن یا میخوان ازدواج کنن یا دوست دختر دوست پسرن، تمام این ریلیشنشیپ هایی که هست، به عنوان یک کسی که اسپشیالیتیتون توی این جریانه، تخصصتون، چه ادوایسی داری؟ من مهمترین چیزی که خودم حتی به عنوان یه تراپیست تجربهشو داشتم اینه که تو با همسرت، با پارتنرت، با عشقت یه کامیونیکیشن درست داشته باشید. یعنی اگر مشکلی پیش میاد با هم حرف بزنید، از مشکل فرار نکنید، همیشه با هم بشینید و از چیزایی که ناراحتتون کرده صحبت بکنید. و دومین چیزی که میتونم بگم اینه که ببخشید، همدیگر رو ببخشید و از چیزایی که توی زندگی سطحیه بگذرید. خودتون رو ناراحت نکنید برای چیزای کوچیک. همدیگر رو دوست داشته باشین، بخشنده باشید و راجع به مشکلاتتون حرف بزنید. به به، جراشای گلم اونقدر خودشون گلم. وای ما رو میگه این علیه که شیطونی میکنه بعضی اوقات. این خیلی شیطونه، این خیلی آرومه. من کاور میکنم مهران جون رو اینجا دوباره. اتفاقا اولین تجربه تو تلویزیون بودم بود، برای خیلی باحال بود. خیلی تجربه خوبی بود به نظرم. هیجان دارم ببینم چجوری میشه. مطمئنم خوب میشه. خب من فکر کنم دیگه بسه. آره آره دیگه بسه. چند ساله میام اینجا؟ 20 سال هست ها؟ نمیدونم، از فقط 12 سالگی فکر کنم فردا پسرت باید بچه‌هاتو بیاری. آره. او مای گاد. یا فکرشو بکن 2 دختر دارم دیگه، به خدا خیلی باید بیان دیگه. مشتری دارم. تینیجر میشن. اونقدر مشتری دارم، من خودشون میومدن، حالا ازدواج کردن بچه دارن و با بچه‌هاشون میان. اون روز هم داشتم همچین چیزی. خیلی خوب شد. از این جیغای
جیغای صورتی زدم. نه جیغ بدن، جیغ صورتی. خیلی قشنگ شد. بهم خیلی میاد. خیلی بهت خیلی بهم میاد. خیلی بهت میاد. خیلی واقعا خودم هم ناز خیلی شدی، دوست دارم. قشنگ شبیه باربی شدی. خیلی بهت میاد. خودت هم ماشاءالله ببین خوشگلی، نظر خوشگل کلاینت‌های تر من چیه؟ شدی. ببینیم نظرشون چیه. اولش خیلی کانسرن بودم که خیلی تیره نشه، ولی خب خوبه. یه صورتی خیلی ملایمه. یه ذره برم خرید لباسای صورتی آره و دیگه باربی بشه باشه. واسه روحیه کلاینت هم خوبه. میشه اینجاشو برام یه ذره ببافی؟ آره حتما. بافتای مهران حرف خیلی خوشگل نداره میشه. و یک هفته میمونه. درست یک هفته میمونه بدون که تکون بخوره. ماه مهنات داره تموم میشه. بعد این شینیون رو بهشون یاد بدم. بعدم یه هرکات دارم و بعدم برم بخوابم. حالا اینو هی بشوری روشن‌تر میشه یا تیره؟ آره روشن‌تر میشه. خیلی خوبه که ما از هنری یاد میگیریم چون که انتقال دانشش خیلی خوبه. ببین همه خیلی اصلا توی کاری خوبن ولی بچه‌ها، نمیتونن اینا بیاین کم کم دالهداتون و پایتون رو آماده کنین. اوکی. دالهد و چیز موهاشو یکم شونه پریپر کنیم. بکنین اوکی. برای شینیون. اوه همینو میخواستم بپرسم آبدوه یا هیرکات. آره اوکی. پس شد آبدو. یعنی همون شنیون موها رو میخوان جمع کنن که ببین اگه که بخواد آبدو باشه مهران داره. بهترین. خب مهران بهترین خوبه. رو میده. مهران اول دوم سوم مهران علی ماتیلدا. مهران جان تموم شد. بله، موهای مهران جان. بله. به به به. اوه خیلی ولنتاینی شد. خیلی قشنگ شد. رنگ تو دوست داری؟ Beautiful. I love it. نگاه مرسی. کن پشت سرتم. Oh wow. خب اینجا رو من یکم خودم بیشتر برداشتم که زیاد ایون نباشه. خوبه؟ Beautiful. خیلی قشنگ شد. مبارک باشه. مرسی. موی ولنتاینیت هم درست شد. این بافت مهرانم ببینین چقدر قشنگ دست شد. مهران جون درد مهران نکنه. جون استاد بافتای الان هرچی پیشنت بیاد پیشت موهاتو ببینه مشتری میشه. حالش را بهتر میشه. خیلی ممنون. خواهش مرسی. میکنم. بای بای. خب بچه ها بیان. امروز آقای هنری قراره یه آموزش شینیون بهمون بدن. من اصلا به دلیل علاقم به شینیون و آبدو بود که اومدم آرایشگر شدم، چون بیشتر از رنگ و اینا دوست دارم، به خاطر اینکه یه زیبایی خاصی میده به یک شخص. فکر می‌کنم خیلی کار حرفه‌ای تر مو و میکاپ تا رنگ و اینا. ببینید یه شینیون ساده میخوام انجام بدین، منتها قسمت بندیش خیلی مهمه که واسه اکثر شینیون ها میتونین انجام بدین، مثلا شینیون های پایین. خب از پشت گوش جدا میکنین. خب این قسمت رو که جدا کردین، قسمتی که باید بالای سر پوش داده بشه اون قسمت رو یکم کمتر میگیرید، ولی برای دالهد مهران میتونه تا این حد داشته باشه. به این صورت این قسمت هم جدا میکنیم و میرسیم به این قسمت. این قسمت رو بچه‌ها وقتی که میخواین جمع کنین و با کش ببندین، باید همه این موها یک دست صاف اینجا تموم بشه. اوکی؟ و این قسمتی رو که جمع میکنین باید فاصله‌ای باشه که شما وقتی که میخواین این شینیون رو انجام بدید قشنگ اینجا رو پر کنید. یعنی خیلی پایین نباید باشه که فضا داشته باشیم برای زدن پنسا و زیاد بالام نباشه که اینجا قرار بگیره، چون ما میخوایم پشت گردن باشه. شما شروع کنین این قسمت رو جمع کردن تا بهتون بگم. الان دیگه ما رو تقسیم بندی کردیم، الان یه باید ما رو جمع کنیم تا استپ بعدی که هنری جون ادامهش رو میگم ما هم ادامه بدیم. مهران جان دقیقاً تصور کن که این با بینیش توی خط باشه. این الان یک کوچولو باید بیاد این ور و این هیرسپری رو بزن. اول پایینا رو بزن که این هیرسپری باعث میشه که موها در نیاد بیرون و رگه نشه. هنری جان خیلی سریع داشت توضیح میداد، ولی خب میدونستم داره چی میگه. وقتی تو این کار باشی یکی کوچولو هم برای توضیح بده زود میگیری.
سریع بود ولی خب خیلی خوب بود. بچه این اسپانجا رو وقتی که حجمش کمه اینو میتونین شما باز کنین که یکم حجمش بیشتر باشه اینجا بزنین. 2 تا همین با این بزن ولی این زیرش رو خالی نگه دار که بعدا موها رو بزنین. اوکی. اینو باید 3 قسمت بکنین. این قسمت اول. پوش دادن چند نوع داره. اوکی. الان ما پوشی میخوایم بدیم به این قسمت که حجم بده. به این صورت از وسط موها وقتی پوش رو میزنی اینو میکشی بالاتر. دم موها رو دیدین چجوری نگه داشتم؟ به این صورت. و این قسمت رو باز میکنیم. این قسمت هم که باز میکنیم باید مساوی باشه. قسمت دوم رو که برداشتیم فقط از زیر پوش میدیم که روهاش یکم صافتر باشه. دوباره اونو باز میکنیم. قسمت آخر قسمت رو رو فقط به ریشه ها از پشت پوش میدیم که راحت بتونیم پخش کنیم روی کل این قسمت و کاملا از این 2 طرف بگیریم و به قشنگ بذاریم توی اسپانج. نحوه پنس زدنش هم بعداً بهتون میگم. میشه اینا شونه کنی؟ خب نصف کار مهران انجام میکنه. مهران قشنگ در میاد. نه بیا شونه اینو باز میکنم که مهران خود برس بده مهران. خب حالا I was joking این یه قسمت ولی نکنین این کارا رو. شما طرفداری میکنین. مهران رو بیشتر دوست داری. هنری داشت توی دالهد مهران به ما یاد میداد. بعد خب دیگه مهران انجام دادن نداشت دیگه. من یه بار اول گفتم خواهش میکنم اینو شونه بکنین که مهران دوباره از اول بکنه و گفتم باشه بعد کردم ولی بار دوم و سوم قسمت دوم و سوم آخه نکردم. هانری جان روی دالهد من توضیح میدادن و آموزش میدادن این شینیونا. خب به خاطر همین من مجبور بودم دوباره وقتی توضیحشون تموم شده بود اونا رو باز کنم شونه کنم از اول دوباره خودم چیز کنم. خب این یه تایمی هم میگرفت ولی خب اوکی بود. دروغ میگه همه قسمت ها رو باز نکرد شونه بکنه. همه رو باز کردم شونه کردم. قسمت وسطش همون بود که هنری کرد. نه خیر. عالی پیش میره. قسمت دوم رو برداشتی نزن دیگه اینو باید جمع کنی. ببین وقتی اینو باز میکنی بعد اینو اینطوری اینو که نگه داشتی یه پیچ اینجا میدی بعد میری تو. من تقلب کردم یاد گرفتم الان قسمت دوم میکنم از مهران جلو میزنم. من کار استایل نمی کنم و میدونستم که از علی و مهران عقب میمونم چون که مهران که خودش هیر استایلیست میکاپ آرتیسته. علی هم که خب به هر حال 5 سال 6 سال بغل دست هنری جون کار کردن خیلی خیلی بلده. خیلی بیشتر از من دوتایشون هم بلدم. بعد من استرس اینو داشتم که از این دوتا عقب میافتم. برای همینم زود منم تقلب کردم ببینم اونا چیکار میکنن که من برسم بهشون. 3 تاتونم تا اینجا عالی کار کردیم. وقتی که اینو تموم کردیم اوکی همه این قسمت ها هیرسپری میزنید با دستاتون اضافه های موها رو میگیرین از این پنسا به این صورت باز میکنید اینطوری میزنین توی موها. حالا میریم قسمت دوم هیرسپری رو میزنیم که اینا همه موها باز نشن هم دیگه. بعد روی موها رو یکم شونه میکنیم زیاد نه. بعد اینو به خاطر پوش‌های زیر موهاش به ما اجازه میده که ما راحت اینو پخش کنیم. می‌بینید؟ هم میتونیم این قسمت رو دوباره جمع کنیم هم میتونیم قسمت نهایی رو که برای فینیشینگشه اتمامشه ریشه ها رو پوش بدیم دوباره اینو پخش کنیم روی اینا. اوکی؟ حالا انجام بدیم. یکم قسمت پوش دادن هم خیلی جالب بود. پوش دادن رو تو مثلا اینجوری کن اونجوری کن و اول دوم سوم انجام میدادم و اینا خیلی سخت بود. بعد خوب انجام داده بودم گفت که خب خیلی خوب انجام دادی دیگه این تیکر از این و در بیار یه فلت ها رو بکن کاورش بکن. واو that's so nice. یعنی واقعا با یه تیکه کوچیک چقدر راحت میشد مثلا این کارو جمع من همش چونه میکردم چیز میکردم. یعنی گفت دیگه خوبه دیگه فقط اینو کاورش بکن. ببینید الان وقتی که میخواین جمع کنین خیلی مهمه این اتمام کار رو یه دونه کوچولو میتونین پیچ بدین و اینو الان من میتونم به اون پیچی که خورده راحت پنس بزرگ اینو باز نگه میدارین. بعد نگران این نباشید اینو بعدا ما میتونیم درست کنیم.
اوکی؟ حالا پنسای آخری رو هم بزنیم. من با کنم اینو؟ بله خواهشم باز کن خودت انجام بده مهران جان. بابا مال اونا خیلی تمیز، مال من از این بغلا همه چی پیداست. ترجمه چرا بوده؟ چرا یکم کج شد. بذار یه بار دیگه توضیح بدم بین علی جان. باید یه جوری نگهداری که حجمو از لحاظ هندسیش به هم نخوره. اینو که پیچ میدی سعی کن همه تو دستت باشه. شستتو بذار روش. آها حالا پس بذار اینجوری. هندی جان این نمیشه، من الان بار 4 میشه چه میخوام باز همین تو این میاد بیرون. ایتس اوکی. حتما نباید اون زیر باشه. هنری وقتی داشتن توضیح میدادن خیلی ساده به نظر میرسید، دست خودشون که بود مو مثل اصلا اینقدر راحت میشه که من میگم خب که کاری نداره. خب الان اینجوری میکنم، بعد این مو رو که میداد دست من اصلا کار پیش نمیرفت. این کارو که کردین میتونین یه پیچ اینجا بدین، فقط یه دونه اینجا پنسو بزنین و اینو دوباره جمع میکنین، پیچ میدین، تمام اینا رو میارین این قسمت بعد مخفیش کنین. خب حالا این قسمت هم برین انجام بدین. وای من هپی نبودم با این بان، من هپی نبودم بازش کردم الانم توش موندم، عقب افتادم. البته خودش گفت اشکالی نداره بعد درست میکنی، ولی OCD من اجازه نداد اینجوری ادامه بدم، بازش کردم حالا هم توش موندم. من وسط کار استرس گرفت منو. چرا؟ چون کار خیلی تایم سنسیتیوی، یعنی کلاینت باید آماده باشه، در یک زمانی باید یک جایی بره و وقتی که این مو در نمیاد اون چه که میخوای، حالا هر کاری میکنی این تمیزی که میخوای در نمیاد، یا یه ورش بالا میشه یه ورش پایین میشه. من اصلا اونجا دست و پامو گم کردم، گفتم خدایا هر کاری میکنم این بان قشنگ در نمیاد، اصلا کلا این شیپی که داده بودم از دستم در میرفت. عقب افتادم از اونا. زود اینجا رو گفتن یه حالت اوریب. این خانومه هم انقدر کچله که ماتیلدا مویم که بهش افتاده بود یه ذره بلند بود و سخت بود. ماتیلدا هم خیلی ریزبین و دقیق کار میکنه و خیلی نکته بینه. وای به خدا استرس داره میگوش. سر همین من میگم نو آب دو نمیتونم دیگه. اونجا بود که پنیک گرفت و گفتم بابا نمیتونم. I don't know. I was not happy with the size. فقط هم موقع استایل من این پنیکا میگیرم. هنری جان اینجا نگاه کنین شما توی آینه، این من اشکالی نداره، دارین یاد میدین. مشکل من همیشه توی تمیزی کاره و من همیشه هم وقتی که روی سر یکی دیگه نگاه میکنم، مثلا این شینیون کرده، همیشه دقت به تمیزی کار میکنم و موقعی که داشتم انجام میدادم میدیدم تمیز در نمیاد، این آلردی خودش استرس میداد. بابا این نمیشه، این یه ورش شغله، اینقدر مو اینجا هست. فعلا پنسو بذار زمین قشنگ راحت. خب میخوام این همه این پنسا رو کاور کنم. کنم. کن خانم اینو بردار، شونه کن، هیر اسپری بزن، دوباره شونه کن. هم لول این بانم آفرین همینجور تموم. هنری جون فکر کنم حس کرد که من استراب گرفتم، اومد کمک کرد، اومد این قسمت رو جمع کرد اونجوری که باید. این برابر نیست. بذار من بهت بگم. ببین وقتی که تو دستت میگیری کنترلش دستته. ببین آره قربون دستت، شما خودت بزن این قسمت رو. شاید جریان اون خانم شما مرحمت بفرمایین جلوی موهاتون خودتون درست کنید. مهران جون من قراره امشب پلو میگو درست کنم، از اونجایی که میدونم تو خیلی خیلی سیفود دوست داری، گفتم یه فکر به حال روز خودت برای فردا بکنی عشقم. من انقدر استرس گرفته بودم، بعد برمیگشتم نگاه میکردم مهران توی مود خودش داشت درست میکرد، علی هم که علی شلوغی ماست همش جوک میکرد و میگفت کلاینت هم حوصله داره، جشن طلاقش آقا. بابا اینا همه پیداسته ببین روی موی بالا، من نمیدونم اینا چجوری قایم کنم. من همچین استرس گرفته بودم که حالا انگار مثلا این واقعا این یه مشتری واقعیه و باید بره یه جایی و نمیدونم چی. باریکل به خدا خیلی خوب درست میکنین، فقط باید تمرین کنین. ماتیلا I'm surprised. یه دفعه گفتم oh my god، همین که بلوند بود چون روی موی کامل بلوند خیلی قشنگ شنیون نشون میده، ولی
گفتم چقدر قشنگ انجام دادی، خیلی اصلا که به هنری جونم بعد بهشون گفت که برای کسی که تا حالا اینجوری انجام نداده خیلی قشنگه. هیچ وقت بچه نباید فکر کنین که من بلد نیستم. اوکی سخته ولی باید انجام بدم. به قول هنری جون گفتن هیچ وقت نگو که نمیتونم انجام بدم. چرا؟ شما میتونی، فقط پرکتیس میخوام و واقعا هم همینه. باریکلا بچهای گل. علی جان شما هم جلوی موهاشو مثل مهران و ماتیلدا. سخت‌ترین قسمت این کار استایل جلوی موهایه، همیشه سخته. چون هنری اومد گفت که آره اینو سریع مثل مهران انجام بده و اینا، و که گفتم با قولی بپیچونش، خودش گفت که هر جا دوست داری، یا وسط یا کنار. من تصمیم گرفتم کنار باشه، برای کلا همیشه استایل جلوی موها برای کلاینت یکم سخت‌تره. ولی خب خیلی اکسپریانس جالبی بود، خیلی خوب بود، یه چیز خیلی چیزا یاد گرفتم امروز. چقدر شیک شد مهوش. براوو. من فکر می‌کنم در کل نتیجه خوبی بود، با اینکه روی دالهد بود و این دالهد برای شینیون نبود، ولی در کل خوب بود، راضی بودم. مهران جان اوورال خیلی خوبه، جلوی موهاشم خوبه، منتها جلوی مو این گپه نباید مشخص بشه، باید صاف‌تر بره. ولی این یکی از قسمت هاست که باید تمام بره توی شینیون، به خاطر اینکه مثلا این خانم میخواد بره مهمونی، یه چیزی میخواد نگاه کنه پایین، این زیر نباید این مشخص باشه. یه دونه نقطه‌ای که خیلی ریز بهش اشاره کردن اون زیر پایین شینیون بود که گفت اگه یه نفر مثلا توی مجلسی بود میخواست دلاشه سرش چیز شد، مثلا از پشت اون معلوم نباشه، که من فکر اینجاشو نکرده بودم، مثلا فکر میکنم پشت دیگه زیر معلوم نیست دیگه، زیاد دست نزدم بهش. من تا حالا بهش فکر نکرده بودم و واقعا چقدر جالبه که آدم از همه زاویه ها نگاه کنه که خودش جای کلاینت بذاره، میخواد بشینه، برقصه، بپره، چه جوریه، و موش حالا شنیونی که داره میخواد بکنه مثلا چه دیدی قرار داره، چه زاویه‌ایه و چه جوری نشون میده داخل پارتی. خیلی جالب بود. ببین علی جان این قسمت رو خوب انجام دادی، فقط همیشه سنجاق مویا رو با همون خطای مو باید بزنی که اینجوری نشون نده. جلوی موهاشم که از روی صورت آوردی یک کوچولو بهتر بود که این تابه یه دونه تاب بیاد، اینجوری میشد. مهوشون خودشون دوست داشتن. آقای هنری خیلی آیتم‌های خیلی جالبه گفت که پنساتو باید بر اساس زاویه مو بزنی، جلوی موهاتو باید اینجوری یه تاب بدی، اینجوری بگیری، ولی خیلی خوب. ولی در کل فکر میکنم هممون بر اساس 1 ساعت کلاس آموزشی و در جا انجام دادن خیلی خوب انجام دادیم. تا شینیون درست کردیم. واقعا نه من واقعا میگی؟ به خدا واقعا توی اسکول یه چیزایی ولی واقعا خیلی، چون اینم موهاش زیاد و بلند بود. چون می‌بینی شینیون وقتی یه مشتری موهاش بلند و زیاده خیلی سخت‌تر میشه کار. ولی خوب اینو خیلی خوشم اومد که قشنگ این حالت کروش رو در آوردی. ببین این پایینو، خب این باید قشنگ اینطوری بشه. نمیدونستم نگاه میکنی اونجا. خب میمونه این قسمت بالای سر که اون موقع بهت گفتم چیکار کنی. بله به طرف یه کمی بیاد بالاتر. گفت پف دوست ندارم. اوکی. هنری جون برام توضیح داد وقتی که میخوای اینجا پف در باشه، یعنی پف از ریشه شروع بشه، مو باید به طرف جلو اوور دایرکت بشه و پوش داده بشه که این مثلا اون برای من I was like آها یاد گرفتم، حالا از این بعد چیکار کنم که این پف بیشتر باشه، حتی برای موهای خودم. این بغلا رو اینو آوردی از زیر گوش، اینو آوردی از بالای گوش، این باید هماهنگی داشته باشه. اوکی؟ جلوی موهارم خوب درست کردی، پنسات زیاد مشخص نیست و اینم یکم باز اگه میومد بالاتر بهتر بود، ولی در کل خیلی خوب درست کردی با این زمانی که زمانمون هم کم بود. چون من هی میگفتم سریعتر درست کن چون خیلی مهمه. فیدبکی که هنری جون دادن خب به خاطر این بود که به من یکم اعتماد به نفس داده باشن، ولی کلا فکر میکنم که خب منم خیلی تلاش کردم که نتیجه خوبی رو دلیور کنم. دستشون یک کوچولو پازیتیو تر شدم نسبت به استایل کردن. خیلی. حالا
من به عنوان کار اولم من خیلی راضی بودم، ولی چون همیشه من به خودم سخت میگیرم، فکر میکنم اگر زمان بیشتری داشتم و تلاش بیشتری میکردم کار تمیزتری را میتونستم ارائه بدم. واقعا خیلی قشنگ درست کردیم بچه‌ها، واقعا. حالا اینا رو ما باید باز کنیم و برن شوهراشون باز کنن. اونو دیگه من نمیدونم، خودش شما میدونیم با مشتریاتون.